سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوب باشه و از زندگیتون لذت ببرید. امشب اومدیم به یکی از محله‌های جنوب تهران. اینجا محله نازی‌آباده که در منطقه 16 تهران قرار داره و جزء محله‌های قدیمی پایتخت محسوب میشه. در گذشته اینجا روستایی به نام نازآباد قرار داشت و با گذشت زمان تغییر نام پیدا کرد. در سال 1320 شمسی هم به شکل مسکونی در اومده و به دستور نخست وزیر وقت 1000 واحد مسکونی در این منطقه ساخته شد. علت ساختش هم این بود که این محله دسترسی خوبی به کارخانجات و مراکز صنعتی و راه آهن داشته. ما الان توی خیابون بازار دوم هستیم که جز بزرگترین و معروفترین بازارهای جنوبی تهرانه. قیمت کالاها توی این بازار برای همه افراد مناسبه و تنوع بالایی داره. مرکز خرید لوکس و مجهزی هم به تازگی اینجا افتتاح شده به نام لوتوس مال که من روزای قبل ویدیوش رو باهاتون به اشتراک گذاشتم. لینکش رو میذارم که اگه دوست داشتید تماشا کنید. خب دوستای عزیزم، اگه سوالی در مورد این محله داشتین تو قسمت کامنت ها بپرسید و از همه شما ممنونم که از من حمایت میکنید و با من قدم میزنید. بریم و ادامه ویدیو رو با هم ببینیم.
ظرف غذا بفرمایید.
دوستای عزیزم، ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید تا افراد بیشتری اون رو تماشا کنن. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزهای آینده به جاهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.